مجموع از اوایل فتح نزدیک به 190 تن جنایتکارا را در مجموع که تقریبا 3 ماه شده نزدیک به 190 تن جنایتکارا البته بازداشت شده که کلشان انتظار محکمه را دارند با جرمای مختلف، چون قتل، اختطاف، دزدی، دیگه سرقت موتر و دیگه گپای جرمای جنایی. دست از جنایت بردارند. در غیر آن انشاءالله که جنایتکارا در ولایت ما جای ندارند و مجاهدین در صدد سرکوب نمودن اونها هستند. شب تا به سحر به نصرت الله متعال اونها خواب ندارند و اینها سرکوب هستند و در این وطن جای برای جنایتکارا وجود نداره. دست از جنایت خود بردارند، در غیر آن نابود خواهند گشت. بسیار خوب، امنیت خوبه، ولی به امنیت از ما خیلی تنداری داریم، خوب امنیت داره و توجه کنن زودتر در نرخ نوا که مردم بسیار پریشان است. واقعا یک سو بیکاری، یک سو قیمتی، مردم زیاد پریشان است. از وضع امنیتی شکر الحمدلله خوش هستیم، از خداوند خود، از دولت که فعلا به حال است خوش هستیم. والا شکر خوب است. ما از امارت اسلام میخوایم که از کنم امنیت بیاره. مثلا دزدی دیگه گم است، ما راحت از خانمان که میخزیم صبح که میایم دیگه بدل جمع راحت بگه خانمان سفر کرده میتونیم.